یکی از چیزهایی که در علوم غریبه بسیار بسیار در موردش صحبت میشه و به کار برده میشه بحث قربانی کردن یا فلسفه عقیقه کردن یا این مطالبی است که میشود در موردش صحبت کرد. امروز با من همراه باشید تا در مورد قربانی کردن در علوم غریبه و این گونه مباحث و یکی از کارهایی که در فلسفه پاکسازی و یا ابطال انجام میشه رو براتون به صورت کامل و سریع توضیح بدم و اون مطالب رو باید بدونید که اگر میخواد قربانی بکنید چگونه باید انجام بشه. پس من رو تا انتها به دقت و با درستی همراهی بکنید. با نام و یاد حضرت حق و با درود و عرض ادب خدمت تک تک شما بینندگان و باشندگان دانش آموزان کانال هر کجای هستید، امیدوارم به دور از کجی و کاستی باشید، همراه با تندرستی. یک مطلب رو بارهای بار براتون توضیح دادم، این هست که اگر میخواید در علوم غریبه یا فارغ از علوم غریبه به مراحل بالا در زندگیتون برسید، یادتون نره به بزرگترهاتون خدمت بکنید و این رو سرلوحه زندگیتون قرار بدید. مطمئناً شما هم در حالا علوم غریبه یا غیر از علوم غریبه از زمان تولد مطمئناً اون عزیزانی که خب در خانواده‌ای که پیروان حضرت ختم مرتبت هستن به دنیا آمدن یک چیزی رو شنیدن، میگن بچه که به دنیا میاد براش هرچه سریعتر عقیقه کنید. مطمئناً این رو به شما گفتن و یا حداقل شنیدید یا این رو بالاخره رفتید تو مراسم، حتی یک اصطلاحاً آبگوشت یا چیزی هم خوردید. این مسئله خیلی خیلی رایج هست در کشور. ولی این مبحث به کجا برمیگرده و چگونه هست امروز میخوام فارغ از بقیه چیزها براتون صحبت بکنم. ما یادمون میاد که من بارها گفتم در این کانال ما تعصب نداریم. در این کانال باید با دانش پیش رفت، یعنی اگر چیز رو میگیم پایه درست داشته باشه، نه اینکه برای اساس یک سری حرفایی که نصفش خرافه باشه و اینها من کاری با اونها ندارم. عزیزان دوستان، این فلسفه قربانی کردن برمیگرده به خیلی خیلی زمان قبل، یعنی حتی زمانی که به نظر من این ادیانی که امروز هستند نبوده، خیلی خیلی زمانهای گذشته، زمانی که پادشاهان اصطلاحاً امپراتوری هایی در بابل، حتی در سومر، قبل از اصلا پادشاهی های مصر و باستان و اینها، در بابل، سومر، در اکد که خب جدیدتر بوده، در منطقه میان رودان، اینها اصل بحث با فراتبیعی ها، اصطلاحاً آنچه که امروزی میگن سوپرنچرال یا فراتبیعت امروزی یا فرافیزیک یا متافیزیک یا بحث با آنچه که حالا علوم نادیدنی بوده، ابعاد غیره بوده، بحث وجود داشته و این بحث در اونها اصطلاحاً می شود گفت که نوعی پرستش و نوعی به اصطلاح می شود گفت که ایمن شدن با توجه به هدایا به حالا نیروهایی که به صورت خدا یا خداهای چندگانه و اینها به اصطلاح می شود گفت می رفتن بهشون تمسک پیدا می کردن، به اونها دست می یازیدن. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه ایمن بمانند، به خاطر اینکه اهدافشون رو اصطلاحاً اجابت بکنن، به خاطر اینکه خیلی از مطالب براشون اتفاق نیفته و اینها. یکی از اون موجوداتی که اون زمان براش قربانی بسیار بسیار می شده و یکی از خدایگانهای اون زمان نامش مردوک بوده که خب فلسفه خدای مردوک رو شما میتونید یا مردوخ رو شما میتونید برید اصلا در اینترنت ببینید، این یه چیز دیگه همه جایی هست و همه میدونن که خدای مردوک که بوده و چه بوده و بحث من اصلا در مورد این نیست. یکی از اون موجوداتی که نام امروزیش رو شاید خیلی از شما شنیده باشید اما نه به فلسفه خدایگانهای قدیم،
و یک محلی هم در مابین عراق و سوریه، مابین هم عراق امروزی و سوریه، و اون زمان هم این امپراتوری جز امپراتوری های اصطلاحاً در حوزه ایران باستان بوده. همونجور که میدونید تا اون زمان سوریه و حتی بعدها پیشرفت کرد تا آفریقا جز امپراتوری‌های ایران بوده و در اونجا یه محله هست که هنوزم اون منطقه وجود داره، اون شهر وجود داره و به اصطلاح میرفتند برای خدایی به نام بعل که امروز خب همه میدونن این بعل کیه دیگه، اصلا فلسفه اون خدای بعل رو میدونن. اون خدایی بوده که اون زمان میگفتن این خداست و پرستشش میکردن به خاطر قدرت‌های عجیب غریبی که داشت، از او میخواستن قربانی انسان میکردند و بماند که چه اتفاقاتی میافتاد باز هم من با اون کاری ندارم. و امروز منطقه بعلبک که شما میدونید در بین عراق و سوریه هست جزو اصطلاح مناطق بسیار بسیار مهمی بوده که در اونجا میرفتن و مراسمی رو برای تخت پادشاهی بعل و حالا چیزهایی که بوده انجام میدادن. پس این فلسفه قربانی و قربانی کردن در آن زمان هزارهای مثلا شاید 7 و 8 قبل از میلاد روح الله اصطلاحاً بوده حضرت مسیح و همینجور میاد یواش یواش میاد در ادیان ابراهیمی و میدونید دیگه فلسفه قربانی حضرت ابراهیم رو که در قرآن هم اومده، در کتب دیگه هم اومده که حضرت ابراهیم میخواسته اصطلاحاً به امر خداوند برای که او رو امتحان بکنه قربانی انجام بده. خداوند در لحظه آخری قوچی رو براش میفرسته، میگه من تو رو امتحان کردم و این قوچ رو به جای اون جایگزین بکن. و فلسفه جایگزینی گوسفند به جای بقیه مسائل پیش میره و میاد تا به امروز ما که فلسفه این قربانی میشود گفت خیلی خیلی قبلتر از فلسفه آن چیزی که در ادیان وجود داره. و اما مطلب ما فلسفه قربانی در ادیان نیست. مثلا ما آنچه که همون عرض کردم خدمت شما در ایلام باستان یا در منطقه حالا سومر باستان، بابل باستان و امپراتوری های بسیار بسیار کهن‌تر از اونها بوده برمیگرده به اون مراحل و چه کار میکردند، برای چی این کار رو میکردند که ما امروز بر همون مبنا پیش میریم. حالا یه سری چیزها هم جداگانه به این مسائل دخالت پیدا کرده و فلسفه اون رو میخوایم دنبال بکنیم. دوستان تا اینجا رسیدیم. اگر میبینید این کانال براتون کانالی هست که شاید مطالبی رو داشته باشه براتون و بار این مطالب به دردتون بخوره، زحمت بکشید برای حمایت این کانال و ادامه راه این کانال و بالا رفتن این کانال توسط الگوریتم که توسط اون به دسترس بقیه عزیزانی که به این مطالب علاقه‌مند هستن بتونن مطالب درستی رو در دسترس داشته باشن. شما زحمت بکشید ابتدا 2 یا چند کامنت انگلیسی برای ما بگذارید عزیزان و بعد هم لایک بکنید. عزیزانی هم که در کانال سابسکرایب نکردن خوشحال میشیم سابسکرایب بکنن، عضو کانال بشن و زنگوله رو حتما بزنید. از طریق گزینه‌های مثل سوپر تانکس و گزینه‌هایی که میتواند به کمک مالی کانال بیانجامد میتونید کانال رو حمایت بکنید تا ما بتونیم این راه رو ادامه دار انجام بدیم و در دسترس بقیه عزیزان باشیم. سپاسگزارم از شما. اما بحث حقیقی در علوم غریبه. دوستان ما میدونیم که برای علوم غریبه مهمترین بحث چیه؟ بحث انرژی در ارتباطات با موجودات حالا فرابعدی یا آنچه که از حالا بعد ما نیستن. هر چیزی که شما صحبت بکنید تهش بخوره به انرژی، یعنی در داد و گرفت انرژی، در داد و ستد انرژی، همه اینها در انرژی ختم میشه. همونجور که میدونید عزیزان بزرگترین منبع انرژی در همه موجودات چی هست؟ خون بزرگترین منبع انرژی است. حالا خون حیوان اصطلاحاً خون درخت که میشه همون شیره درخت، یا خون انسان که خب دیگه الا ماشاءالله قدرت خون انسان.
فرق نمیکنه. بحث خون. حالا این شیره وجودی در همه موجودات هست. در گیاهان که عرض کردم امروز همون بخوراته، ما اونها رو خشک میکنیم به عنوان بخور، یا در حالا بحث حیوان و انسان هم بحث خونش یکی هست، هیچ فرقی نمیکنه. ما برای اینکه بتونیم با موجودات دیگر داد و ستد داشته باشیم نیاز به بزرگترین چیز منبع داد و ستد داریم. مثل چی؟ مثل پول امروزی عزیزان. یعنی اگر شما بخواید با یک موجودی در عالم دیگه یک داد و ستدی رو انجام بدید، باید یه چیزی رو پرداخت بکنید، حالا یه چیزی رو میگیرید در قبال اون. ولی پولی که در این راه هست دیگه این فلسفه پوله، نمیدونم دلار و یورو و تومن و اینا نیست، بحث چیز دیگری است. بحث موجودیتی هست که همه موجودات اون رو قبول داشته باشن و اون چیزی به جز این شیره وجودی نیست. شیره وجودی هم به چه صورته؟ من بارها گفتم که همه موجودات از انرژی اولیه استفاده میکنه. اون چیزی که بهش میگن چی؟ انرژی کائنات، انرژی زمین، که برای چی من بارها تکرار میکنم میگم چاکراییه که شما بزرگترین انرژی رو داره برای اینکه شما رو بتونه به خیلی از مراحل برسونه. شما همه چیز رو از زمین دریافت میکنید. دانشمندان امروزه فهمیدن که ما به وسیله کربن زندگی میکنیم، همه موجودات کربنی هستیم و فلسفه 666 که میگن از همین اتم اصطلاحاً کربن هست. حالا من با اونا کاری ندارم. پس متوجه شدیم که فلسفه خون بزرگترین کالای داد و ستد است. ما میتونیم از چیزهای دیگه هم در داد و ستد استفاده بکنیم. یکی از چیزهایی که اصطلاحاً میشود گفت بخوراته. در اصل بخورات هم باز همون خونه، هیچ فرقی نمیکنه، منتها خون گیاهه، شیره گیاهه، منتها شیره بدن انسان میشود خون. چون اینها ذات نباتی دارن درجهشون پایینتر هست. ما یا میتونیم از بخورات استفاده بکنیم. این که میگم فلسفه بخور چیه اینه عزیزان. حالا من کاری با کار خود بخور باز ندارم، من اونا رو قبلا در برنامه توضیح دادم، اما میخوام امروز برنامه رو براتون کامل باز بکنم. پس این در درجه پایینتر چون ذات نباتیه، در ذات حیوانی درجه بالاتر و در ذات اعلی خون خود انسان. شما میایید برای ایمنی یا انجام عمل یا هر چیز دیگه که میخواید باید یک مبلغی رو پرداخت بکنید. مبلغ چه هست؟ عقیقه است، یا همون خون کردن یا همون قربانی کردن هست در دستگاهی که تمام با انرژی سر و کار داره. حالا چه ربطی به علوم غریبه داره و اصطلاحاً در بحث پاکسازی و این هاست؟ برای اینکه شما عزیزان در پاکسازی هزینه هایی دارید که اون هزینه ها رو شما با این پول نمیتونید جبران بکنید. اون هزینه ها رو شما حتی با دادن زکات نمیتونید جبران بکنید. اون هزینه ها رو فقط باید از طریق قربانی جبران بکنید، چه برای ایمنی چه برای این که ممکن هست در عمل شما حقی از اون طرف مثلا موجودی رو شما از بین ببرید. عزیزان برای جایگزین کردن این شما نیاز به چی دارید؟ به این خون دارید که این خون برای اونها مثل این میمونه که الان مثلا بر فرض مثال میگن چشم در مقابل چشم، یه چیزی به این منوال. البته این نیست ولی شما اینجوری فرضش بکنید، این در مقابل آن یک کالایی در مقابل یک کالای دیگه. پس هم بحث ایمنی موجود هست، هم بحث چه؟ بحث اصطلاحاً پایاپایی. مطلبی که مهمه و باید بدونید دوستان در بحث مخصوصاً پاکسازی و ابطال، باز هم دارم تکرار میکنم، باز هم اون چیزی که بنده بدون شرط قبولش دارم و نمیشه این هست که شما در قبال اون عملی که انجام میدید دو نوع باید قربانی داشته باشید. یک نوع قربانی که در محل باید ببرید، این حتما باید باشه و یک نوع دیگه هم هست که خود استاد یعنی خود عامل انجام میده برای شما در زمان پاکسازی، اما شما باید در محلتون
اعمالی رو انجام بدید برای اینکه این انرژی رو به خودتون بتونید تأمین بدید. کسانی که میان میگن آقا من شما رو پاکسازی میکنم، شما براتون کار ابدال انجام میدم، اما قربانی رو من میگیرم براتون انجام میدم و شما هیچ دخالتی نکنید، از نظر من این مسئله نیمه کاره هست و اون عملی که شما باید انجام بدید رو وقتی نداره، یعنی این عمل از نظر خود بنده مشکل داره و این رو شما باید بدانید. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه اون قربانی رو از خود نکردید، با اعمالی که فرد عامل به شما میگه قربانی رو اون گرفته انجام داده، اما اعمالی رو شما باید اینجا انجام بدید برای اینکه این خون تعلق پیدا بکنه. و خب عرض کردم در نوع اولش هم یه قربانی ایشون میگیره انجام میده، یه قربانی هم شما میگیرید و خب اون قربانی هم هست شما در محل انجام میدید، باید یک سری اعمالی رو انجام بدید که من نمیتونم اینجا بگم چون عده‌ای ممکنه سوء استفاده بکنن. فرد عامل خودش میدونه رو باید چی کار بکنه و به چه نحوی شما در محل خودتون دوباره باید این قربانی رو انجام بدید. پس عزیزان، دوستان گرامیان، فلسفه قربانی کردن، رابطه اون با عوالم رو در یک بحث بسیار بسیار کوتاه متوجه شدید. داد و ستدی اتفاق میفته. در این داد و ستد بسیار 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 راحت شما میتونید یک سری اصطلاحاً هم سوء اصطلاحاً اون انرژی ها رو برطرف بکنید، هم در این داد و ستد میتونید یک سری چیزها رو از خود بکنید، هم میتونید ایمنی بیارید. در همه این فلسفه هایی که ممکنه جلسه ها توضیح بدن، در همین مطالب بسیار بسیار کم و در این کلیپ بسیار کوتاه برای شما بازگو کردم. امیدوارم که این رو بدانید فلسفه قربانی و عقیقه چیه و چگونه اتفاق میفته و این رو اصطلاحاً کاملا متوجه شده باشید که خدای نکرده کسی براتون حالا چیزی رو توضیح نداد، بدونید که آیا او حرفی رو میزنه درسته یا خیر. انشالله که در راهتون موفق باشید. براتون بهترین ها رو آرزو دارم و تا زمانهای دیگه دادار پایدار یاور شما گرامیان.